نیلوفر پارسا بازیگر سینما و تلویزیون در گفتگوی خود با خبرنگار رکنا از ناگفته‌هایی در خصوص رفتار الهام چرخنده و تجربه عجیبش از همکاری با او صحبت کرد. نیلوفر پارسا در سریال آوای باران با الهام چرخنده همبازی بود و سکانس‌های مشترک بسیاری با یکدیگر داشتند. او در خصوص تحولات الهام چرخنده و تجربیاتی که با ایشان در ساخت آوای باران داشت گفت: تجربه کار با الهام چرخنده برای من جالب بود و گذشت. اما این که چطور گذشت را توضیح داد. هر کاری چالش‌های خاص خود را دارد و ایشان به من در کار کمک‌هایی کردند. به نظر من آدم‌ها تغییر می‌کنند و این اجازه دارند که خودشان انتخاب کنند. ما نمی‌توانیم آنها قضاوت کنیم چون شاید این تغییرات را ما هم در زندگیمان داشته باشم. قطعاً من آدم 10 سال پیش نیستم. هر آدمی می‌تواند در زندگیش تصمیمات جدید بگیرد و با خوبی‌ها و بدی‌هایی که دارد به بقیه چیزهایی یاد بدهد. نیلوفر پارسا خاطره‌ای را در برخورد با الهام چرخنده تعریف کرد. وی گفت: عوامل و بازیگران این سریال به برنامه‌ای در یکی از استانها رفته بودیم که یک سری دلخوری و ناراحتی‌هایی با خانم چرخنده برای من رخ داد که هیچ وقت نتوانستم فراموشش کنم. در آن دوران سنم کمتر بود و کمی از این اتفاق اذیت شدم. اتفاق از آن جایی بود که کسی که میومد سمت من برای عکس یا امضا گرفتن. خانم بازیگر پیشکسوت ناراحت میشد و واکنش‌های منفی در جمع نشان داد. الهام چرخنده در جمع گفت: بازیگر از خیابان جمع کرده اید و جلوی دوربین نشاندید که در کنار ما قد بکشند و معروف شوند. به هر حال این سریال در آن دوران بسیار دیده شد و بازیگران جوان آن خیلی طرفدار داشتند. یک روز در هتل گریه می‌کردم و به خاطر اذیت‌ها و لحظات تلخش از آمدن خود پشیمان بودم. از آنجا که برگشتیم همه چیز تغییر کرد. الهام چرخنده هم تغییر کرد. اما این تصمیم جدیدی بود که ایشان گرفت. به هر حال هر تغییری در زندگی تبعاتی دارد و ایشان تبعات آن را می‌بینند. نیلوفر پارسا در پاسخ به اینکه عجیب‌ترین سوالی که مردم از شما می‌پرسند چیست، گفت: عجیب‌ترین سوالی که ازم می‌پرسند این است که چرا بینیم را عمل نمی‌کنم. و نکته جالب ماجرا اینجاست که برخی دیگر از مردم جواب آنها می‌دهند که حالا این چهره طبیعی چه ایرادی دارد. به عقیده من آنقدر چهره غیر طبیعی و عمل کرده دیده ایم که به دیدن چهره طبیعی عادت نداریم. واقعیت این است که مجبور نیستم چهره‌ام را عمل کنم. بسیاری از بازیگران بین‌المللی و هالیوودی حتی سعی نکردند چین و چروک‌های صورت خود را بپوشانند. چرا من باید خودم را شبیه به عروسک بکنم؟ دوست ندارم صورتم را دستکاری کنم و چهره‌ام غیر واقعی شود، فارغ از اینکه کاملا سلیقه‌ای است و برخی عقیده دارند که آدم باید به خودش برسد و همیشه زیبا باشد. اما نظر من این است که این عملهای جراحی عوارضی به همراه دارد که در سالهای آینده خود را نشان می‌دهد. نمی‌توانم بگویم کار غلط یا حتی درستی است، اما من برای چهره خودم این موضوع را نمی‌پسندم. اگر یک کار طبیعی مانند پاکسازی پوست باشد کاملا با آن موافقم. اگر از ویدیو خوشتون اومده کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. مرسی که ویدیو را نگاه کردید.